ولی به ما عزیز کسی است که بالای از این سرزمین بدرده. فعلا 50 جمع 1000 به این سرزمین عزت داره، به این سرزمین از قلب خودی خاک وطن دوست داره و در این سرزمین زندگی میکنه. در وقت محمود افغان هزاره در کنار برادر خود ساده شده، در وقت غازی امان الله خان هنمی تا یک لشکر بزرگ قوم پشتون افغانستان در منطقه قلات از غازی امان الله خان جدا شد، ولی بچه هزاره تا با آخرین مرمیر جنگید. آخرین هزاره که کشته شد بعد از او امان الله خان رفت از طریق قندهار به طرف کوټ بلوچستان، طرف هند برطانوی باز برآمد از افغانستان. به این سرزمین خائنم بوده، در قوم خادمم بوده، ولی لندغر در قبلا هم لندغر بود، امروز هم لندغر است و داینده هم لندغر. قومای هزاره اینجا حرف از این نیست که کی خوب است و کی بد است و کی بست است و کی بلند است. در افغانستان اقوام مختلف است، پشتون، تاجک، هزاره، ازبک و همی قومای پشهی که پشهی شمالی و بولغین و همی 5 قوم بزرگ در افغانستان است. ولی در اینجا یک دست به نام لندغر است. بعضی وقت میری با لندغر یک جای میشی، در این سرزمین یکی را کلخان میگی، یکی را یک جای میگی، دیگر از دیگر جای میگی. گاهی تو هم میری، بعضی های البته یک ایده معلوم داره مشخصه که یک مشتم نمیان، یک میلی بوس نفر نمیان. لطفاً به ارزش های ملی از این سرزمین شما هیچ وقت اهانت نکنین، دو نزنین، فاش نتین. اینی روز تو امروز مد نظر نمیگیری که مردم اقدر ناموس فروش شدن، اقدر ناموس فروش شدن، اقدر داماد دوست شدن. او سیلیه که ببین امروز بی معلوم دار است که امروز بچه پشتون در پاکستان زیاد رفت آمد داره و نفوذ داره، بچه هزاره در ایران کار میکنی، مزدوری میکنی، مزد و مزدوری و کارت مردم میخوره، پیسه تا حقت میخوره، بربری گفته مردم در اونجا صدایت میکنه، چون که وطنت نیست. هر قدر که تو در کابل، در فضا کابل خونه در فضای مجازی کدام تا پیدا شو از امی برادران هزاره ما که با این لندغرا لندغر شده، هر قدر که تو به افغانستان، به این پرچم ملی، به این چیزا توهین کنی، مرا چی زور نشان میده؟ چون که حدیث پیغمبر است، اگر به پیغمبر اعتقاد داری 1% اگر ایمان داری، میگه که هر کسی که با ظالم همکار شد، خداوند اینمی ظالم بالای از اینمی آدم تحمیل میکنه. استادای بسیار خوب است با نام استاد عدالت، این و آن و کلانترزاده و جوجزاده، از زمان کلاب هاوس روزای اول سقوط کابل پکولا دسر مردکه مثل بوجی واره طالب درو کده دو عبدالرحمن خان میخور، مردکه را دست شده پوسترش بسته کده و که سنایپر در فرقش طالب زده، دو امیر عبدالرحمن خان و امیر امان الله خان میخور، قفاق بروی لندغر طالب میزد، دو الکوزه میخور در فضای مجازی. تو دین روز بودی که همدست لندغر شده بودی، در حالی که تو میفهمیدی برادر ما که طالب از ما اجازه نگرفته که آمده در این سرزمین، طالب از ما اجازه نگرفته که آمده در این سرزمین و حاکم شده در این مملکت. یعنی این برات یک درس عبرت است برادر ما، تو از این باید یک عبرت بگیری، یک درس باید بگیری. دیروز که به نام احمد شاه فرید یک کس در فرانسه در پیشروی تاور پاریس استاده و پشتون گفته مردم دو میزنه و در کنارش طالب و میسوسو میبره که کسی گپش بده کس نبیه، تو برادر هزارستانی ما در کنار از اونمو آدم بیرق سیرنگ هزارستان هم بلند بلند میکردی تا که یک ماه یک نیم ماه بعدش گفت که داعش هم فارسی میگه و ما هم میگیم، داعش هم تاجک است و ما هم تاجک هستیم. گرچه اینا تاجک نیستن، تاجک که بی غیرت نمی باشه، تاجک میر مسجدی خان بود، میر بچه خان کودامنی بود، بابا قشقاری و این و آن اگر شما نامش شنیده باشین، شما خود ما را نمیشناسین،
دگارم میگم. با شما قهرمان کسی است که باید کاسه پاکستان لیسیده باشه، باید نوکر فرانسه بوده باشه. ولی اون میر مسجدی خان و اون میر بچه خانه که امروز هم در پشاور و در لاهور و در دیلی امروز او مردم در کتابای تدریسی خود نشنالیست ها درس میتوه مردم همه که نیاز زدن یا از افغانستان بودن و مسلمان بودن و علیه انگلیز جنگیدن. دیروز رفتی در کنارش استاده شدی خراسان و هزارستان و یک جای بلند کردی، یک هفته بعدش فتوا داد که ما هم از فلانی هستم، دایش هم از فلانی هست. بشنوا فرانسویا که مردم ما هم تند رو هستم هم دایش هم هست. تا یکی دو روز بعدش چه رقم پوچه خواهی مردم ها پراد. ما برادر در اینجا به کس ختمش نمی کشیم، هر کس می فهمه کارش. ما اندیوالای ما، دوستای ما، همین جریان فکری که ما بهش محوریت و استبلیشمنت میگیم، کسانی که بالای افغانستان میدرده، خط ما شما اینمیس بیشتر و پیشتر از همه چیز افغانستان، مردم افغانستان، افغانیت و اسلامیت و انسانیت. هر کسی که بدم روی زمین سه چهار گپ ساده شوه او با ما تکفیر است، پیش ما بیگانه است. نه در مرگش خوش خفه میشیم، نه در زدنش، نه در ماجر شدنش، نه در دریا غرق شدنش و نه در ای که چی روز سر از او می آیا. ولو که یک آدم استبار ما باشه، ولو که یک آدم بچه کاکا و مامای ما باشه، خو آستین خود بر زده باشه به خاک افغانستان به دشمنی و مثل لندغر واره بر ایرانی رو بیاره دامات خود بسازه و در بالا بشانه و بگه که بیا بند کجکی رو بپران و مچم لاشته که او رقم کار کنه باش به شما تکفیر است. ایره شما هم بشنوین، شما هم بفامنین برد، بفامنین رفیقا وطندارا که افغان ها هر قدر که با این یکی دیگر مشکل داشته باشه، هر قدر که با یکی دیگر جنجال داشته باشه، ولی بالا افغانستان کم نمیرن. ممکن که داستان آب بین افغانستان و ایرانی حل فصل شو و مثل گذشتان بسیار گپا شده، دشمنای ما رو جای دادن. امیر یعقوب خان در زنجیرا بسته کده تسلیم به انگلیس ها کردن، از یادم اونم میره. امیر رقم مردم چپکت نو دانه دیپلماتش مردار کرد. دیپلمات هم نبود، اونها افراد سپاه بازداران بودن که آمده بودن و میخواستن که یک ده مردم در افغانستان، در شمال افغانستان کمک کنن که تا افغانستان تجزیه شوه. رفت یک چند نفر پیدا شد، رفت هم سپای پاسدارانش گرفت، ویدر گردانش شکستان در روی سرک انداختی برو گفت ویدر خدا یارد. آمدن یک چند روز غفیدن، رئیس سو لختر ابراهیمی آمد ریش ملا عمر گرفت که نکوی کار نکو، در حال که ملا عمر موترها را مملو از اسلحه و غیره و غیره و غیره اسنادها به دست ملا عمر بود. ملا عمر میخواست کورا بفرسته با سازمان ملل یا از طریق پاکستان یا از طریق یک رای دیگه که تا به جهان نشان بده ایران در سرزمین ما آر پی جی میاره، ایران در سرزمین ما آوان غرنه و پیکای روسی و امری ایرانی میاره، دنجا توضیح میکنه. همو بود که رهبر ایران در اونجا قبول کرد حرفه و اینجا ملا عمر و گپشان شیشت به اصطلاح.